سرم می‌نویسم دستام بیکار همه جوره بگو همون می‌نویس به خودت میگی صبح دست این کار توی رپ میدی کل پرواز میبار بازگوری نمیدونی چی داری میگی هم پول میگی ور میکنی میبی شما به اوبیا دورتون ملودی میگی اینقدر سر هم ملودی ها بگاری میگی این قلم دستم بردار شده بدی رو اگه فکر باز کنه قدرت تو مشتم انگاری کانوس شدم تو که همیشه دستام پر بود یا که تکسی خودم بیاد بگیرم خیلی ندارم یعنی بی تو چی میشه تو بره فکر میکنم بوی عطرت میپیچه همه جز و دورم بیا داره دیر میشه الان تو بیرم حاصلمون کم نمیشه حتی با دوریتم بی خیال هرکی میشم بی خیال تو که من بی تو دارم طعم تلخه این روزا رو میچشم زیر بارونا با من بی تو چی میشه تا به Nagile, tell us what it's on my day, man, no, what it's on my
سفرات ما به فلک بودیم یار ملک بودیم بازم آنجا رویم جمله که آن شهر ماست خود ز فلک برتریم بس فلک افزونتریم این دو چرا نگذریم منزل ما کبریاست برج عطا شد پدید طره طرا رسید صبح چه نور خداست این شه و این میر کیست این خرد پیر چیست این همه روپوش ها هست چنین جوش ها در سر و چشم شماست زنده باشید الان میخوری
مهندسی گرفته آموزش همشای كده برضه قلنا ما الخنجر وما البس ده ما شو